بینندگان عزیز سیمای رهایی، با درود فراوان به شما عزیزان، امیدوارم که در هر نقطه جهان که هستید خوب و خوش و سالم و تندرست باشید و ایام به کامتون باشه. و امروز سه‌شنبه 13 نوامبر 2013، مهمان عزیزی رو خدمت شما عزیزان معرفی میکنم که در سوئد تشریف دارن. ایشان اهل کشور افغانستان هستند و از روشنفکران، فرهیختگان و کنشگران سیاسی جامعه افغانستان هستند که به ناچار حدودا 3 سال پیش جلای وطن نمودن، علی‌رغم میل باطنیشون. مسلما به همراه دختر عزیزشون خانم سحر صامت تشریف آوردن به کشور سوئد. بیشتر از این شما عزیزان رو در انتظار نمیذارم. جناب آقای اسدالله صامت که متولد 1948 در یکی از شهرهای شمال شرقی افغانستان زاده شدن و فارغ تحصیل دانشگاه علوم اجتماعی از دانشگاه کابل. با درود فراوان به شما جناب آقای صامت عزیز. آقای صامت عزیز، ضمن خیر مقدم از اینکه افتخار به سیمای رهایی دادید، میخواستم بپرسم که انگیزه خروج شما از کشور چی بوده؟ میتونید یه مقدار توضیح بدید و اصلا اصولا چرا فعالیت سیاسی میکردید و به چه دلیل؟ اینا رو اگه ممکنه برای بینندگان عزیز سیمای راهی توضیح بدید. با نام و یاد الله متعال، با درود به شما جناب حسنپور و همکاران بندرستون و بینندگان و شنندگان برنامه خودم، با تشکر و سپاس از تلویزیون سیمای راهی که این فرصت رو با بنده داد، با درود به روان پاک شهدا و مبارزینی که در برابر ظلم و استبداد و ظلمگرایی افراد زورمند و جاه طلب مقامت و پایمردی نشان دادن و جانهای پاکشان را در راه آرمان مقدس که در آن وطن و ترقی و پیشرفت ملت و کشور بود نثار کردن میفرستم. من اسدالله صامت، متولد 1948 افغانستان و مدت 3 سال میشود که در کشور سوئد آمده. اجازه دهید که مختصر از تاریخچه کشورم را برایتان بازگو کنم تا بتوانم دلیل فعالیت های سیاسی را بیان کنم. کشور ما افغانستان که از نظر جغرافیا در قلب آسیا واقع شده، دارای موقعیت استراتژیکی اساس و مهم می باشد که با کشورهای روسیه، چین، ایران، پاکستان و چند کشور آسیایی مرز مشترک دارد. آب و هوایی که افغانستان دارد برای زراعت و کشاورزی فوق العاده مناسب و مطلوب است. کشور ما سرشار از معادن و ذخایر طبیعی چون آهن، مس، طلا و نقره، سنگ های قیمتی مثل زمرد، یاقوت، لاجورد و بعض اشیاء، و همچنان ذخایر نفت و گاز طبیعی که تا هنوز میزان قابل ملاحظه از آن استفاده نشده است دوران. افغانستان که پیشینه مهد تمدن های بزرگ فرهنگی، ادبی و در گذشته از ادیبان، فیلسوفان، پزشکان نام‌آور با شهرت جهانی چون مولانای بلخی، ابن سینای بلخی، اکبرینی، سنایی و دیگر نام‌آوران برخوردار بوده که متاسفانه به اون زمان به اثر درگیری ها و مشکلات سیاسی که بارگیری کشور ما شد، برای مدت از صحنه فرهنگی و ادبی و دور و به در خاطرات کم رنگ شد. قسمی که ذکر نمیدن کشور ما دارای تاریخ پربار بوده و این تاریخ که امت این شاید هستیم، افغانستان بنابرای مشکلات سیاسی و اقتصادی در تایی 3 دهه جنگ متقل شده و در شاید بسیار بحرانی بسر میبرد. من به عنوان یک فردی که در رشته علوم اجتماعی تحصیل کردم، وظیفه خود میدانم تا اتفاقات تاریخی، سیاسی و اجتماعی افغانستان را برای ملت غیور کشورم که متاسفانه در صد از هموطنان از سواد سیاسی معقول برخوردار نیستند و بر جامعه بین‌المللی بازگو کنم تا با وظیفه انسانی خود به عنوان یک وطن دوست عمل کردم. کشور ما بعد از بیرون شدن نیروهای اتحاد شوروی سابق در سال 1989 و پایان جنگ در دهه 90 از سوی غرب به سرزمین فرمان شده قدیم که روزگار از جهاد و مقاومت ملی مردم افغانستان علیه تجاوز و اشغال نظامی اتحاد شده ثابت در سالهای 1979 و 1989 حمایت میکرد.
جناب حسن پور، شما بدانید که در افغانستان چندین حکومت دست نشانده اتحاد جماهیر شوروی که یکی پی دیگر آمدن رفتن، که آخرین موقعی کمونیستی دکتر نجیب الله بود که در سال 1960 توسط گروه طالبان قاتل و آدم کش به دستور پاکستان به دار آویخته شد و سلسله بانهای خلق و پرچم خاتمه یافت. و در این سال، یعنی سال 1992 میلادی، انقلاب بزاید اسلامی تحت رهبری مجاهدین به پیروز رسید و یک حکومت موقت تشکیل شد که پس از اندک زمان مهلکترین جنگهای قومی مذهبی را تجربه نمود. سقوط دولت، بیقانونی و اعمال خشونت در غیاب یک حکومت قابل قبول برای همه، زمینه را برای توریست ها، دهشت افغانان و گروه های تون رو بیرون از افغانستان چون تنظیم القاعده فراهم ساخت تا مرکز و پایگاه خود در افغانستان تأسیس و امارت مفهوم مرد را و طور عمده در منطق پشتونشین در شرق و جنوب کشور جبر کرد. عملکرده های غیر انسانی و خلاف موازین پذیرفته شده بین المللی از سوی طالبان و عملات تروریستی سازمان القاعده در 11 سپتامبر 2001 علیه ایالات متحده آمریکا دوباره افغانستان را از انزوای کلونی بیرون و در میراق توجه جهانیان قرار داد. برای سرنگونی امارات طالبان مداخله آمریکا فوق العاده و قابل ذکر است. بعد از شکست طالبان، موج تازه از تغییر و گداز به سوی دموکراسی، مردم سالاری در افغانستان به همکاری غرب زیر پوشش معاهده بن 2001 شکل گرفت. این معاهده تبیین قانون اساسی جدید را برای کشور پیش بین شد تا بر اساس آن نهادهای دائمی حکومتی پایه‌ریزی شده و اساس یک نظام دموکراتیک باثبات در افغانستان گذاشته شود و این نظام جدید جایگزین رژیم‌های ناکام تبعید گردد. بسیار عالی، متشکرم از توضیحات مفصلی که در این رابطه دادید. اما خواستم ببینم وضعیت دیگر احزاب سیاسی افغانستان الان در حال حاضر چگونه است؟ فعالیتی میکنن نمیکنن؟ اگه میشه در این رابطه توضیح بفرمایید. ازم بودون شما که احزاب سیاسی میدونید که نیروی تهیه کننده است که تحولات سیاسی کشور را رهبری میکنه و خواستهای مشروع اتباع کشور را در چارچوب قانون پس از طی مراحل نمودن حقوقی جهت عملی کردن به دست مجریان قانون سپرده است. ما اگر به وزارت عدلیه افغانستان مراجعه کنیم، فهرست طویلی از احزاب سیاسی که در افغانستان به صورت رسمی ثبت و راجستر شده بیابیم، مگر در این میان پیدا کردن چند حزب که با داشتن معیارهای درست یک حزب سیاسی فعالیت کنند کار بسیار دشوار است، چون ما در افغانستان حزب سیاسی که فراگیر بوده و از چارچوب مسائل و صلاحیت قومی، زبانی و نژادی بدور باشد نداریم و این میتواند برای آینده افغانستان بسیار خطرناک باشد. بله، در رابطه با توجه به اینکه جناب علی 3 سال تشریف آوردید به سوئد، در اون شرایطی که تشریف داشتید در افغانستان، وضعیت بهداشت، سلامتی، محیط زیست چجوری بود؟ تغییر کرده بود به نسبت نظام سابق که طالبان در افغانستان حضور داشتن؟ میتونید یه مقدار نظرتون در این رابطه با بینندگان عزیز در میون بذارید؟ ازم با روش شما بهداشت سلامتی محیط پرسش این بود که وضعیت بهداشت، سلامتی و محیط زیست و چالش هایی که پیش روی دولت جدید کنونیه چیه؟ یعنی شرایط اجتماعی به لحاظ بهداشتی و سلامتی تغییراتی کرده نسبت به نظام سابق یا نه وضعیت به همون شکله؟ ارزم به حضور شما چالش هایی که فراروی صحت و سلامتی از یک معضله بسیار بزرگی که سالا افغانستان با آن مواجه است و از این آیا خسارت انگفت
بابت سلامتی مردم بارش بود. وضعیت نامناسب بهداشت در این کشور متاسفانه به دلیل وضعیت نامناسب صحی از نظر پایین بودن میزان طول عمر و همچنان مرگ و میر کودکان و مادران در صدر آمار جهانی قرار دارد. سالانه 1000 نفر از زنان کودکان افغان به اثر بیماری‌های گوناگون در افغانستان جان را از دست میدن و بر اساس اظهارات مسئول صندوق سازمان ملل برای جمعیت افغانستان از هر 100,000 مادر در این کشور 1,600 نفر در هنگام از حمل وضع جانهایشون را از دست میدن. بنا به گفته مقامات وزارت صدر عامه افغانستان در هر نیم ساعت یک مادر میمیرد و هر روز از هر 5 کودک زیر 5 سال یک طفل جان را از دست میدن. این آمار در حال منتشر میشد که بسیار از مردم افغانستان به سبب مشکلات بهداشتی چون محیط آلوده دسترسی نداشتن به آب آشامیدنی و امکانات درمانی و شوی بیماری های خطرناک جان خود را از دست میدن. اما متاسفانه مقامات افغان و مجامع جهانی کمتر به این قضایا توجه نموده و سرمایه‌گذاری پولی و زمانی خاص در این راستا انجام ندادند. به گفته یکی از مسئولین بهداشت بهداشت میتواند خیلی از مسائل و دغدغه‌های امروز مردم افغانستان را کم کند و افزایش آگاهی های عمومی در راستای بهداشت جسم و جان، امنیت روحی و جسمی مردم را در نتیجه کشور و منطقه فراهم کند. در واقع ما که خود بهداشت را تعریف میکنیم میگوییم که همه فعالیت هایی که مربوط به جلوگیری از بیماری ها و تأمین سلامتی افراد میشود اصلا هدف از بهداشت و بالابودی سطح بهداشت افراد جامعه این است که سلامت در آن جامعه داشته بود. وقتی که سلامت را تعریف میکنیم میگوییم سلامت یعنی برخورداری از یک رفاه کامل جسمی، روانی و اجتماعی، نه فقط عدم وجود بیمار یا نتوانی. یعنی ما اگر بخوایم جامعه سلامت داشته باشیم باید رفاه جسمی، رفاه روانی و رفاه اجتماعی داشته باشیم که 3 فاکتور بسیار مهم و با ارزش است. بنابراین اگر ما تعریف خوب از سلامت و بیدار داشته باشیم می‌بینیم که بالا بردن سطح بیداری در جامعه یعنی کاهش بیماری‌های مختلف جامعه که بانشاد باشه. وقتی که بیماری ها را کاهش بدن طبعا افراد جامعه بانشاد می باشه و نتیجه این است که وقتی که بیماری ها کم شد افراد نیرومند در جامعه بیشتر سهم می گیرن و جامعه به سمت شکوفایی اقتصادی اجتماعی پیش می رن و از طرف دیگر وقتی بیماری در جامعه زیاد می شود بسیاری از منابع که باید صرف شکوفایی جامعه شود صرف درمان بیماری مختلف میشن و دولت هر جامعه معذب و مجبور است که بسیاری از هزینه خودش را صرف بکنه تا بیماران مختلف را در درمان کند و در حالی که در بسیاری از مواقع هم اینها به صورت کامل درمان نمیشوند و به محیط کارشان بر نمیگردند. بسیار عالی از توضیحاتتون. آقای صامت، وضعیت اصلاحات آموزشی شده تو الان تو این چند سال اخیری که جناب آقای کرزای در رأس قدرت هستن شرایط آموزشی و فرهنگی در افغانستان تغییری کرده یا نه؟ سطح دانشگاه ها، سطح علوم بالاتر رفته یا خیر؟ بله. بیشتر به بازسازی بیشتر بها دادن مثلا به جاده ها و یا عمران، اما آیا به وضعیت دانشگاه ها، وضعیت سطح آموزش عالی توجهی کردن یا خیر؟ البته اصلاحات فرهنگی در افغانستان بجرد میتوان گفت که مکاتب بعد از مدت دوباره بروی مردم افغانستان باز شد، محصولین و دانشگاه را پیدا کردن و بجرد میتونم گفت که مکاتب بعد از کلون خانده مهد پرداش استدار مرکز تمرین ادب اجتماعی قانون روز
بله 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 خواهش میکنم. میفرمایید. بله ادامه بدید، بفرمایید. خواهش میکنم. و از طرف دیگر وقت بله مشکلی پیش اومده. صدا رو دارید آقای؟ بله بله من صدای شما رو دارم. میفرمایید در رابطه با وضعیت آموزشی در افغانستان. بله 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 من صدای شما رو دارم. الو. بله بینندگان عزیز، گویا ارتباطمون با آقای صامت عزیز قطع شده، مجددا سعی میکنیم ارتباطمون رو وصل کنیم تا ادامه برنامه رو با هم میبینیم. بله بینندگان عزیز، مجددا ارتباط اسکایپیمون با جناب صامت عزیز از سوئد وصل شده و میپردازیم به دنباله برنامه و دنباله پرسشی که من از ایشون کردم. پرسش این بود که آیا بعد از روی کار اومدن دولت جدید و سقوط طالبان اصلاحات آموزشی در افغانستان به وقوع پیوسته یا خیر، و یا منظورم اینه که سطح آموزش عالی، سطح دانشگاه ها، سطح دبیرستان، دبستان، دولت توجهی کرده در این مورد و یا خیر؟ من در خدمتون هستم آقای صامت عزیز، اگه صدای منو دارید بفرمایید. خواهش می‌کنم. بله خواهش می‌کنم. ببخشید که یک لحظه قطع شد. نه تمنا می‌کنم، بفرمایید. بله اصلاحات فرهنگی در افغانستان، البته ما با جرات می‌تونم بگم که مکاتب بعد از کانون خانواده، مهد پرورش استعداد، مرکز تمرین عدد اجتماعی، کانون بروز خلاقیت‌ها و مال شکل‌گیری شخصیت نسل هاست. اگر مکتب معیوب و نارسا باشد، نارسا باشد، خروجان غالبا نامطلوب باشد. بله، به نظر برسد که توجه به موارد زیر میتواند بخش زیاد از پرسی ها و نارسی های بخش آموزش در مکاتب را ترک کند. مشخص کردن برنامه دقیق و متداول آموزشی برای محصولان و دوره فارغ التحصیلی باید در طول 12 سال مهارت گزارش را سالت فجوش های ساده را فرا گیرند و با مراجعه به کتابخانه ها و روزنامه ها و گفتگو با اشخاص بزرگتر افاقه به دست بالا می کنند و با ایزای کاوش های خود مورد تشویق تحقیق قرار می گیرند و این تدریب مؤثر و تدریج از قوه تحقیق و تفکر غنی برخوردار شده و فن تحقیق را در مرحله بعدی در پهنه وسیع‌تر نمود. باید نوفنه با داشت که بعد از میکاشتن رژیم فیلی واسه مکاتب به مراتب از گذشته بهتر شده. پانتونا یا بستا دانشکده ها اما دوباره استاد بکار کردن، دانشجو جذب شده. در آرازه حدود یک رقم بسیار کامل ملاحظه ای پیدن شاگرد محسن در افغانستان درس میکنه. مکاتب مدارس همه شروع شده و با بسیار نهده خود و با این ترتیب فقط مشکلاتی که اینا فعلا دارن یک مقدار در مورد کمبود مدارس است که مخصوصا در غیر مرکزی اطراف افغانستان، در بلاد دودست افغانستان که امکانات یک مقدار ضعیف‌تر است، اونجا اصل مسکن در دسترس قرار ندارد برای شاگردها که در مواسم مثلا سرد یا در فصل گرد بتوانند استفاده کنند. بیشتر از چادرها یا گداه شروع کردن و برای آموزش تدریس مشکلات ها هست. اما از لحاظ اینکه امکانات نظر به گذشته 100% بهتر شده و جذب شاگرد در آرازه بسیار فوق العاده خوب است و از این آیا واقعا کار کردن. بسیار عالی، بسیار عالی از توضیحاتتون. در پایان خواستم بپرسم که شما با توجه به اینکه الان 3 سال تشریف آوردید در سوئد، تفاوت رو در چی میبینید؟ یعنی میتونید با نگاه بازتری
اگه بخواید دولت کرزای رو نقد کنید چجوری نقد میکنید؟ یعنی چه اشکالاتی در این دولت در چند سالی که مسئولیت اداره افغانستان رو به دست گرفته شما میتونید داشته باشید؟ میدونید آقای حسنپور که انتفاضه جاد در روان حکومتداری آقای کرزی و تیمش وارد است، محسوس میشه که ساعت ها وقت میخواد تا اما مهمترین و برجسته‌ترین چالشی که حکومت آقای کرزی باعث نگرانی و بی‌ثباتی زندگی مردم شده و امارت مردم را مورد تهدید قرار میدهد مسئله ناامنی و فعالیت های توریست هاست. بوری کار آمدن آقای کرزی در رأس دولت و پس از کسب ریاست جمهوری و مردم وعده داده بود که کشور را در مسیر آبادانی و ترقی و پیشرفت در تمام عرصه ها در راه ایجاد مرکز علم و فرهنگ سعی و تلاش میده. مردم واقعا امیدوار ساخته بود به مقابلهای شکلمتی را بود و همچنان با اکثر چالش ها قاطعانه مبارزه و در ریشکن کردن آن تلاش زنده که متاسفانه بزرگترین چالشی که فرا روی ملت ما قرار دارد مسئله تأمین امنیت است. جناب رئیس جمهور در مورد آوردن امنیت سراسری کشور به ملت ما قرار دادن اما با موجودیت نیروی ناتو و نیروهای 46 کشور دیگه عضوان و با ایجاد اردوی ملی پلیس ملی هرگز مردم ما طعم امنیت و آرامش واقعا نچشیدن و به اصطلاح داریم آرمان هستند. حتی در مناطق امن که تحت کنترل دولت است که البته برای مقابله و مبارزه با این پدیده شوم شکل جدی و قاطی از جانب ارگان امنیتی افغانستان عموما و از جانب خود آقای رئیس جمهور یا سردمدار حکومت و سلاح مخصوصا مقابل جدی و قاطعانه صورت نگرفته و روز به روز دشمنان سرگران خورده مردم افغانستان با شدت بیشتر ملت بدفاع ما را آماج عملات انتحاری قرار میده و بعضا به نام بانی اسلام از کشتار بسجنی مسلمانان در مساجد و دیگر اماکن و با کارگزاری ماین در جاده های رفت آمد و با بهانه نقض قانون اسلامی و به نام رابطه نامشروع جوانان و تیرباران جوانان پسر و دختر تیرباران میکنند و یا اطفال 7 سال 8 سال ما با جرم این که جاسوسی میکنند سر میبرند. خلاصه زندگی مردم در روز به روز بیشتر مورد تهدید قرار میدن که تیم حاکم مخصوصا خود آقای کرزی با سیاست دوگانه که دارند نقش قاید ملی و قاید دوست پاکستان و بعدا برادران طالبان برادر طالبان نقش بازی میکنن نه امنیت آورد بلکه امنیت آورده نکنست هیچی که شدت عملات بیشتر شد. روزانه ده ها جوان پیر زن کودک میگونای وطن ما خودگاهی دسته و نگنگای آقای کرزی دادستش میشه که با وسیله امی توری رستا با وسیله کشور دوستش که پاکستان باشه و برادرانش که طالبا باشه و کشور ما وارد میشن و زندگی مردم رو بسیار و خطر مواجه ساختن و خطر ساختن که این طرز تفکر طالبا چیزی که بدنام شون تنظیمشان و خودشان راه برای دستیابی و سرنوشت کشور و مردم نمی باشد چون به ما اندازه که آمار تلفات و کشتار و کشنات بالا می رود بیشتر از بیش تنفر و نزاج مردم علیه حزبشان و تحریکشان و تنظیمشان بیشتر می شد که اگر بخواهیم مرام نامقدسان را اونا بخواهیم بزور مردم بزور سلاح بزور اعدام ها بزور تیرباران کردن ها و سر بودن ها و به زور شلاق و مردم ما اعمال کنیم و بکنیم غیر ممکن است. هم ملت و مردم آگاهند که دولت مرکزی با جز چند ولایت محدود که با وسیله ناتو و اردوی ملی اعمال می شوند که روزانه تلفات بسیار سنگین و متقبل می شوند در دست ندارد. اکثر مناطق پشتنشین تحت سلطه طالبان و قسمتی از بعضی از مناطق شمالی تحت تسلط حزب اسلامی و طالبان و
بنگر ضعف حکومت مرکزی و به توجهی و وضعیت اتباع مناطق مستقره باشه. بسیار عالی، متشکرم از اینکه تشریف آوردید، این افتخار به سیمای رهایی دادید، در خدمتون باشیم. و من همش وحشتم از اینه که ارتباط اسکایپی ما قطع بشه، چون میدونید که سرعت اینترنت در کشورهای مختلف با هم فرق داره، ساعتاش با هم متفاوته و بنابراین من دیگه بیشتر از این نمیتونم مزاحم شما بشم. و از اینکه دعوت ما را در سیمای رهایی پذیرفتید، حتما تمام پرسش‌های ما در یک برنامه به پایان نمیرسه، مسلما پرسش‌های دیگه هم هست که این افتخار رو به ما بدید و حتما در همینجا قول بدید که باز هم شما رو در سیمای رهایی داشته باشیم تا فرصت پیش بیاد که ما بتونیم پرسش‌های دیگری هم با شما عزیز افغانی همسایه همجوار خوب ما داشته باشیم. با آرزوی موفقیت برای شما و با آرزوی بهروزی برای شما در کنار خانواده محترمتون، خدا نگهدارتون. با نظرت با شما خداحافظی. خدا نگهدارتون. قربان شما، متشکرم. بله بینندگان عزیز، صحبتی داشتیم با جناب آقای اسدالله صامت از کشور افغانستان، پناهجوی افغانی که در کشور سوئد تشریف دارن و همراه دختر خانمشون سرکار خانم سحر صامت، که مسلماً به خاطر عقاید، به خاطر نظرگاه های متفاوتی که با اون جامعه سازگار نبوده، جلای وطن کردن و از افغانستان خوش آب و هوا به منطقه قطبی شمال اروپا روی آوردن. مسلماً هیچ انسانی رفاه و آب و هوا و قوم و خیش و فامیل و تمام بستگان و ریشه خودش رو ول نمی کنه به کشور دیگه که هیچ سنخیتی نه با فرهنگش داره، نه با آب و هواش داره، نه با زبانش داره بیاد، الا عقاید سیاسی. من در همینجا آرزوی خوشبختی برای این عزیزان می کنم و با شما عزیزان هموطنم هم خداحافظی می کنم در هر نقطه جهان که هستید. شما رو به خدای ایران زمین میسپارم، سیمای رهایی رو یاری کنید، سیمای رهایی برای ادامه خودش و برای طی طریق بکنه به کمک همه شما عزیزان نیازمنده. به هر میزانی که میتونید از طریق سایتی که در سیمای رهایی وجود داره، سایت سیمای رهایی rahaitv.org یا rahaitv.com تشریف ببرید و از طریق پایپال و یا از طریق حسابهای بانکی خودتون به سیمای رهایی به هر میزان که میتونید کمک کنید تا بتونیم که ادامه راه بدیم. در همینجا شما عزیزان خداحافظی باتون میکنم و روز خوبی براتون آرزو میکنم تا مهمان دیگر و سخن دیگر. خدا نگهدار.